زدی اینا مال تو برو حال کن. یا جفتشون هم چی زدن گل تو وسط این اصلا لاشی خوشش شده. جنگ روانی. من میگم روزا تمرین کنیم. دانیال بزن دانیال. رو میزنم. ای توف باری کلا دانیال بزن سری باری کلا. احسن. نه نمیتونه. برو نه بابا دور دروازه پر کردن پر آدم چی فکر کردی؟ خب اونو بگیر دانیال. دوباره اینا رو میگیرن چیزو محسن اشکال نداره با اینا برو خوردیم دانیال ولی اب نداره بگیرش. دیگه همشون تو دروازه. نه گل معلوم نیست. بزن من بلاکش گرفت قشنگ گرفت. من جوتسو رو تکون بدم از جاش. جوتسو رو میزنه نمیتونی ولی بزن من برمیگردم. حسن پاتلایی چی شده ادامه چی با به دستن خوبه دانیال خوبه عالی خیلی خوب بود. نه نشد اب نداره افتاد جلو پایین خودش باید بکنه. محسن چیکار می‌کنی داش تو تکون نده. من تکون ندم من میارم اینجا. نه یکم محسن برگشتی گفتی تکون نده. خوبه اشکال نداره. جعبه رو بگی. ای توف دورت محسن کاش که او گل دیدی جعبه رو نگرفتم خوب شد دیدی گل میزنم نکن گل به خودشون میزنم. نه شمام گل بودا میخور به این نگاه کن. اگه بیرسه گله نشد توف تو این شانس استاد دیواری بزنی ها. فکر نکنم بذاره محسن بزن میزنم ولی اخراج کرد خب دانیال تو یا نداره بزن نداره عالی زد. یه ذره جلو زدم. من میترسم خودم گل بزنم. هیچکی توپو نزد از من. ایول وای چقدر اسکلن. محسن بزن فقط بزن. چیکار کنم چیز کن گل رو برعکس کنی. آره دارید دوتا چی گوه میخوردید قبل بازی؟ همه جعبه هم افتاد جلوست دستتون من یه دونم نگرفتم. شد تازه اولین بارمونه جعبه افتاد. باشه همش دست جعبه گرفتیم. واسه گل بزنم یکیش واسه اونا. باریکل چی فکر کردی با خودت؟ یکی با سعی خورد. خیلی خوب بود پیمون میگرفتم. آره برمیگشتی خیلی خفن. یه ذره زاویت کم بود. من نیستم تویی الان فعلا تویی الان دست بعدی میام. دیگه هیچ کاری نمیتونستی بکنی با 40 نفرم نمیشد کاری کرد. بابا نمیتونم تکون بدم. چرا میتونی حسین؟ 2 تا موند. موسه 4 تا حرکت کرد لاشی 2 تا موند. بابا الکی تکون دادم بابا. ماش تکون خورد. الان بازی الکی نیست اینا دارن گل میزنن ولی من اشکال نداره بابا مگه اینکه اینجوری گل بزنن. الان اومدی؟ آره. حسین بزن بره آره. خب تو داری با اون وسطی داری میرینی تو شاریدی توش واسه میدی تو موقعیت تو اصلا کوشش بزنم بابا گفتم نزن بیا وایسا اینو نگاه نه تو برو اونوری آره باشه داره با دروازه‌بانت میتونی نولش هیچ کاری نکن. همینه تمام ما نمیخوری آخه بازی کنو دیدو آره گامشا بیا تازه یه لحظه اومدم تو بازی فقط ستاشو برداره گم شد 2 تا الکی بازی رو کردی شانس آواز یکی شما عیب نداره میخوای فراری نشی خواستیم فراری نشی عیب نداره برو دیگه برو رد کنیم بسشونه دیگه پرو شدن. آقا 2 شما هستن الان شروع شانسی زدی
شانسی گل خیلی رسون بزن کجا رو دارم میگن در و دیوار گرفتن رفت تو نه بیا تو اومدم گل گرفت شانس بردن گرفتم محسن این بری بزن محسن این دست دیگه جدی بازی کن ببریمشون پرو شدن فکر کنم یارامو خوردم به هم مثلا برگشتن به قرآن اتوبوس رو نگاه 4 تاشون تو دفاع 4 تاشون میخوای من بزنم بزن آره بزن حل محسن تیرک خورد توف دانیال جعبر هم بگی محسن جعبر رو بگی محسن با همون که آره چرا؟ آره باش نمیدونم کی زودتر برسه خدا کنه به توپ نخورم اوف چه گوشه‌شو زدم گل وای ای توف تو این زندگی نگاه کن جفت و تکراری به ما داد بزن ای تکون نخوردی چرا؟ رفتم منم بلاک کنم اینا رو تکون میکنم فداکار من اینا رو بلاک آخه هیچ کدوم توپو نزدم واه چه دفاعی کردی بزن محسن اینم مال تو برو حله زدی اینم مال تو برو حال کن یا جفتی شدم چی زدم آهان نه رد کردی فهم محسن نشد خوب بود گوندم بود همینجوری میزد میخوای بزنی دانیال؟ آره دیگه اونوری بزنه تمام گله نه گل نیست حالا میلاد الان فهمیدم بزن داداش بزن چیز خوبی گیرشون اومد آره فقط برو سمتش کن 2 ساعت نگهش داشت جعبر نمیگیری؟ چرا؟ جعبر گرفتم دیگه داری؟ نه داداش من جعبر رو میگرفتم اون چیزا میزد تو گل میشد فهمیدی؟ این آتاش خال به ما تکون ندم چیز رو مرتایی اصلا این پایینی تو اصلا نمیشه فکر کنم نمیزنی تو با این پایینیت چرا باعث دیگه نه تو با نمیزنی برو پشمام این خوار مادر تاکتیک بود نمیتونه اصل کاری گل پشمام 3 تا بازی کنه و توپ کنه تو دروازه پشمام گفتی شانس جعبر رو نگرفتیم نه؟ جعبر رو گرفتم ولی زنده خوبه باش اوف نه تیرک تیرک خوب یا یک کلمه گل تیرک آره تکون نده اون بزنم حسن با پایینیش یه چوسه تکون داد حسن ریدیم میومد برای یس محسن یه خورده محکم‌تر بود دانیال توی دیگه بزن بره وایسا اشکال نداره نمیدونم کجا بره چی بشه توپ رد نمیشه ایول حاجی ایول رد نمیشد نه بعد رد میشد خیلی کیری تر از این میشد دانیال حالا خودت بزن و بکار چرا اینجوری شد؟ کن ندادی؟ عشق کنی بوی ببین وایسا اون دیواره رو میبینی؟ میخواستم بذارم اونجا بعد زرده رو گذاشت نشد چون رو زرده که نمیتونی بزنی اون رو نشید اونو میذاشتم اونجا تمام بود باری کلا داریم ای محسن
برو تو رو نمیره میرسی بزنی وایسا بزنیم چه حرکتی میکنه دنیا نزن یه دقیقه صبر یه ذره اونورتر بگی نه فقط وایسا حالا اخراجش کن همون گنده رو خب اون گنده رو اخراج کن خیلی دست در نکن خیلی هم تاثیر نجم بگی بالاتر دیگه باید کل شدن یا چی بگم بالاتر اگه نخوره به اون که تو دروازه سره مثلا ریدم تایم تمام شد داشتم نیمریش ای جان محسن ریدیم نه نریدیم نمیتونه بزنه خوردیم به خدا گم شو نمیتونه بزنه نترس گل الکی خوردیم دوتاش که کلا استراتژی بود اونی که من زدم نه چجوری از این ور زمین زدم تو زمین تو حالیت بود یه دست که قدرت سوتی دادن ای نزا چه سوتی دادم تو که الان خوب اتفاق چه خر تو خرش بد شد چرا خوب شد یه ذره این برتر وامیسته خوبه بزن نه میزنم منم تو میتونی پسر نمیدونم اگه جلوش بگیریم ای نه گرفتی جلوشو نگیر نمیرسی تکون بدی تمام تکون بدی من زدم باش نه خوبه همونو برو این خوبه آره برو بیا چپ برو چپ رفتم چی شد اینو برو همینجوری خرکی برو رو تو گوششو بزن به اون طرف گل به ما نمیخورید چقدر خوب شد اونو گذاشتی پیمان چقدر خوب شد اونو گذاشتی سه نشدی دوی تازه دو هیچ 2 از 3 2 هیچ شما که هیچ شدید خب هنوز ما میرسیم بازی ادامه داره بابا ما تا صبح نمیتونیم بازی کنیم ما تموم شد دورتون بابا بیا بزن ادامهش تا کیه بخوای این دور برو عوض کنی نه یا نحسی میاره نحسی نداره ولی همشون تو دروازه الان برو مثلا بزن ما بزنیم دروازه بودن فایده نداره اینجوری بزنیم خب برم توش دنیا برو یکی رو بگیر یه جوری جعبه بگیرید شما فقط جعبه رو اونا میگیرم بابا اوف شانس نداریم بار گم شو خوبه نگاه کن دوتا پلیر چجوری اومد شانس چیه 1 میلیمتر 2 ساعت محاسبه کردم 2 ساعت داشتیم محاسبه میکردیم به 3 تا حرکت گل خوردن خیلی خوبه گل تو وسط زمین خوشش جنگی روانی میره تو گل ما نترس از من رد شد خوبه شیت محسن یه خورده خطرناک شد من میرم رو تو یه ذره راستن محسن یه خورده چپتر باید بزنم داداش الان تو بیفته رو اون چیزا بگاه میریم دیگه نمیرسه به تو بابا اون زرده رو نمیبینی محسن دو دفعه اینا تاکتیکه یه بار رو زرده میرسه اینا تاکتیکه چیکار می‌خواستی بکنی زیاد پر کردم اب نداره محسن توپو نزدی نمیخواستم توپو بزنم برم پشتش زیاد پر کردم آره جون عمت دیگه صاف زدی هیچ کاری نمیتونم بکنم آره فهمیدم نداره شاید بره شاید بره اصلا شاید بره میاد جلوی ما شاید بره آقا شاید بره اینا دوباره قدرتی مشتی گرفتن زبون باز کرده میلاد سیکتیر بابا فقط یه چیزی دروازه ما خالیه آره گیریم برای گل شیت چقدر پره دروازه شون 5 تا دروازه هم گذاشتن مثلا چه گلی بخوریم دقیقا من باری چه وایسا اگه بره خیلی نمیره بریدم یه ذره نریدم چی گرفت واقعا گرفت مثلا برو رو توپ
برو توپ. این خرکی خرکی بزن هر چی شد شد. یه ذره این برتر. آره من اینجوری این برو بگیرم. خوبه. اومد سمت ما کیری. خیلی خوب شد. تو زدی اینو؟ اینا اسمش محاسباته. ببین اینا محاسبات. آره محاسبات به نفع دشمن. من الان پرگار گذاشته بودم. ولش کن. من پرگار گذاشته بودم. محاسبات 2-0. تو فقط بزن. گل موس. گل داداش. میدونی چی شد؟ میدونی چی فهمیدم؟ طمع کرد به جعبه. آره طمع کرد. آره جعبه که نداری. نه منظورم الان یهو مثلا میزنه هیچ بگام میریم. دست پای موسیقی بگیرید. برو رو توپ دانیا. زدم بالا. کی گرفت جعبه رو؟ جعبه رو کی گرفت؟ خود من گرفتم. تو گرفتی؟ من گرفتم. آره. محسن نزن. برمیگرد تو دروازه خودمون. نه بابا میمونم اونجا جلو پامونه دوباره. یه قدرتی الکی زدم بیا. بغلش افتاد. محسن قدرتی تو بنداز جلو توپ. توپ؟ آره بنداز جلو توپ با پشت سریه این که پشت ای توپ فیچی با تایم تمام شد. بزن توپو بزن محسن توپو بزن. داشتم قدرتی میذاشتم. وای چرا این قدرتی گذاشت؟ چرا آخرش گفتی؟ میخواستم تو بزنی توپو فهمیدی؟ من دیگه داشتم جاشو میذاشتم. آره حل محسن بزن قرمزم به کویتون نمی بزن تو قرمزی بزن بیرون. آره این چاره نداره. یه ذره بالاتر بگی. دیدی گفتم آخر دارن اینا. آره لاشیا یک خورد. اب نداره محسن بزن جلوت خالیه. حالا این همه میره. تو میزنی یا من بزنم؟ تو بزن منم میزنم چون ممکنه یارش منو چیز کنه. ای دومات کنه. محسن بلاک کردی. نه اب نداره برو تو جعبه میگیری. آره فهمیدم. نه خوبه گله. جعبه نگرفتم. خرشانسه. سهی. کی زرزر میکرد اینجا؟ بیا اینجا ببینم. چونتون پاره شد. اون با خرشانسی. چونتون پاره شد. آره بایش چونمون پاره شد. خوبه؟ خوردیم خرشانسیه. گل بزن به خودمون محسن گل بزن به خودمون. آره همونجوری حله وایسا نه ببین شاید چیز داشته باشه. حل محسن از جلو پاش آوردی بیرون. تمام گلو نگاه یکیچ محسن یکیچ آقا یکیچ برو بیناموس. چیکار کنیم؟ هیچ بزن حل. نمیدونم هر کاریش کنم سوس میکنم بره تو. هر کاریش که وازلین هر چی. ای توف تو رویت. من میزنم نترس. دانیال بزن تو سبزه. آره هم کنم. محسن فکر کنم تو به سبزی گیر نمی کنی. بزن آره زدم. فکر کنم گسته گیر در کن. یا بخورش. من میگم روزا تمرین کنیم. من این خرشانسی هم تمرین داشتم. گریهشون نمون ببرن. کجا میاری؟ دیگه خدایش خرشانسی. خودش داشت میزد. محسن دروازه اونایی. محسن افتادم بیرون کلن. وای موسم قطع بود. منم لودینگم. دیسکوردم بسته شد. من اومدم. ولی من چه گویی بخورم. من باز نمیشه دیسکوردم. بذار من بزنمش. مثلا یه گل خود دادم بهش نگران نباش. تو بزن دانیال داداش. دووم بیار. یه گل زدم بهشون. جدی؟ آره. بالاتر. بابا اونایی دیگه تکون بده دست تو. نیست. حوصله ندارم بذار تموم شد. حوصله ندارم دیگه بگاه رفتم. باش. گل شد. ببین قدرتی تو رو برام. تاش کنم. من رد میکنم میلادو. رد کن منو داداش. منو رد کن. من فایده ندارم. میام هیچ چی به ما نداد.
برو عمو ما اصلا قدرتی نمیخوایم پریم داشت رومونو کم کن بیا ببر باجی 3-4 تا گل فقط سیکیم خیاری کرد ما الان یک هیچ بیا دیدم 3 تا جهتشون یه بره همینجوری زدن رفت در دیوار اون وری واز هست همش محاسباته تمرین کن روزا بازی کن یاد بگیرید بابا به ما نمیخورید بیای با ما بازی کن